سلام، یه لحظه رد نکن. ببخشید دارم وقتتو میگیرم. یه دقیقه این عیسای من رو نگاه کن. اگه یه کوچولو هم دوست داشتی لایک کن تا از من پلیر با این سن کمم حمایت کرده باشی. مشتی هستیم، برو بریم. من که داشتم همه چی رو درست میکردم، بگو چرا منو کردی تو عمق دومتری قدم. شایدم میخواستی برات راهو باز کنم، من این که کنار تو خوابیدم و با تو با شدم. این همه شب این همه روز بهت رسیدم، فکر میکردم از آسمون اومده فرشته پیشم. از این به بعد دیگه چیزی بهت نمیگم، کنارش خوش باش، چیزی بهش نمیگم. من جهنمیم و بهش نمیرم، خاطراتمون تو تنهایی نوشته میشم. فقط امان و امان از سر نوشته بیرم که به خاطرش شکسته و گرفته میشم. از این به بعد تصورت کنم یه جا دیگه، این دل لعنتی فقط میره صداش شیشه. امسال میره میاد یه سال دیگه، به بهارش دلمو خوش کنم یا پاییزش. لعنت پاییز که منو عاشقم کرد، خیلی بی سر و صدا و ساکتم رفت، ساکشم بس رفت به یه جای جدید. من موندم همونجا با خاطرات قدیم. میدونی از ته قلبم خوش وقتی دور زومه، بدون تو حتی یه سرم نتونستم بخونه. این اواخر فقط تک به خودت مهم بودش، نمیدیدی چشمای من شده پر خون. سخت حرفم رسیده وقت رفتن، گذشتم روزا تو حرفا بودی حرف اول. حس میکردم اخیراً حرفات با خراشه، اونجا بود که فهمیدم این قصه آخراشه. وقت رفتنه و وقت دفن قلبمه، و خودت میدونی تمومه الکی جو نده. حرفهای